امروز میخوام بهتون نشون بدم که مراحل هر ویدیوی من از ایده تا اجرا به چه صورته و تمام نکات و تجربیاتی که فکر میکنم به دردتون میخوره رو تو این ویدیو حتما بهتون میگم. برو بریم. که توی ویدیوها 20 بار دیدین، همه جاشو بهتون توی پروسه های مختلف ویدیو نشون دادم. این آتلیه 5 تا اتاق داره که ما از 4 تاش به صورت خیلی مفید استفاده میکنیم. اولین اتاقی که ما اصلا واردش میشیم تا وسایلمون رو از توش برداریم و شروع به کار بکنیم این اتاقه. بهتون نشون بدم. این اتاق در واقع اتاق تجهیزات نور و فیلمبرداری و عکاسی و میکروفون و شارژر و خلاصه هر آنچه که مربوط به تصویربرداری ما میشه در واقع توی این اتاق هستش. و یه سری از ویدیوها رو ما توی این اتاق میگیریم. مثلا ویدیوهایی که من فقط میخوام دستام معلوم باشه و حالا کادر بسته تره رو روی میزای این اتاق میگیریم. یه نکته رو میخوام بهتون بگم، دستم خورد به میکروفون. یه نکته رو میخوام بهتون بگم در مورد نورا. ببینین من اول با یه رینگ لایت خیلی قیمت مناسب شروع کردم ویدیو گرفتن توی یوتیوب رو. بعد که دیدم حالا کمه برام، یه دونه صاف باکس اونم قیمت مناسب از دیجیکالا گرفتم که واقعا فکر کنم 700-800 تومن بیشتر نبود قیمتش و میبینین اصلا با سیم و اینجور چیزان وصل پینش کردم و فکر کنم الان ما 200 خورده ویدیو توی کانال داریم. باور کنین 200 از ویدیو رو من با همین 2 تا نور گرفتم که رینگ لایت هم همین چند وقت پیش خراب شد که حالا تازه بازم قابل درست شدن هست. اینو میخوام بهتون بگم که اصلا برای شروع لازم نیستش که تجهیزات آنچنانی برای خودتون بگیرین و هزینه زیاد بکنین. با کم شروع بکنید و بعد کم کم در واقع بهش اضافه کنید. منم نورای دیگم رو بعدتر که پول دستم اومد و دیدم میخوام حالا نور ویدیو هم بهتر بشه بعدن گرفتم. ولی چیزی که خیلی مهمه که حتما باید همون اول کار براش هزینه بکنید میکروفونتونه. ببینین صدای ویدیو واقعا مهمه. من خودم به شخص ویدیویی که صداش خوب نباشه رو اصلا نمیبینم. حتی اگه بهترین کادرها و تصویرات توی اون ویدیو باشه، برای اینکه مجبورم تا اون ویدیو رو صداشو زیاد کنم. بعد یوتیوب هم دیدین دیگه، وسطش تبلیغ میاد، بعدش یهویی صدای تبلیغ 2 برابر بلند میشه و اصلا یه ناهنجاری صوتی به وجود میاد که اصلا مخاطب و گوششو آزار میده. پس همون اول برای میکروفونتون هزینه کنین. خب این از این. 2 تا اتاق بعدی که ما خیلی توش کار میکنیم این 2 تا اتاقه. اتاق اجرا، اتاق تدوین. خب اتاق اجرا و فیلم برداری ما که در واقع اتاق اصلی این اتاقه که تمام ابزار من همونطور که توی ویدیوها دیدین توی این اتاق چیدمان شده. نمیخوام واقعا از خودمون و کار خودمون تعریف بکنم، اصلا خوشم نمیاد، ولی واقعا الان میبینید دیگه اینجا رو حتی اصلا مرتبم نکردم. برای اینکه ما بخوایم کادرای خیلی خوبی رو به شما نشون بدیم، کادرای تمیزی رو نشون بدیم، واقعا پشت صحنه پرزحمتی رو داریم و اصلا شما باید تو اون لحظه ها بیاین پشت صحنه رو ببینین که آتلیه چجوری منفجره. زمین پر آشغال، همه جا رنگی، لباسا رنگی، دستا رنگی. بعضی وقتا پیش میاد واقعا من
باور کنین سر یه ویدیو 50 بار میرم دستمو میشورم که شما دست تمیز منو توی کادر ببینین، چون توی پروسه کار نقاشی اونایی که کار هنری میکنن میدونن که چقدر دستای ما آغشته به رنگ و تکسچر و چیزای مختلف میشه. میدونم طبیعت کاره، ولی من برای اینکه شما اون کادر رو تمیز ببینین، مثلا به نجمه میگم کات، میدونم میرم میشورم، دوباره میام بقیه کار رو انجام میدم. خلاصه که منظور به این که برای هر کادر تمیزی زحمت و تلاش خیلی زیادی پشتشه. جایی که ما بیشتر کارامونو میکنیم این میز دایره بزرگه که من برای اینجا گرفتم و عمده فیلمبرداری‌های ما روی این میزه که نور و اینا رو ستاپ میکنیم اینجا بالای کار و کار رو برای شما اجرا میکنیم و فیلم برداری میکنیم. نکته‌ای که هست، چیز خوبی که اینجا ما داریم، این پنجره بزرگیه که ما اینجا داریم و نور طبیعی و نور روز رو به ما میده. این همون نکته‌ای که میخواستم بهتون بگم که اگر به هر دلیلی تجهیزات در واقع نور و اینا نمیتونین تهیه بکنین، پنجره‌تون بهترین منبع نورتونه توی فضاتون و میتونین خیلی قشنگ و خوب چقدر اینجا ریخته باشه ازش استفاده بکنین. ما خیلی از فیلم برداریامون رو موقع که نور روز خوبه اینجا کنار پنجره انجام میدیم. اینم از این بخش اصلی و بخش به نظر من قابل تأملی که میخوام راجبش بهتون توضیح بدم به خاطر یه سری کامنت هایی که گرفتم. نمیخوام بگم از کامنت ها ناراحت شدم، نه، ولی یه توضیح میخوام بهتون بدم. اونم این که این حجم از وسیله‌ای که شما اینجا میبینین واقعاً به مرور زمان تهیه شده و اصلاً گول اینو نخورین، یا حالا کلمه گول نمیدونم درسته یا نه، حسرت اینو نخورین یا توقع اینو نداشته باشین که مثل این باشین، چون اینا واقعاً از زمان هنرستان من تهیه شده تا به همین امروز. یعنی میشه فکر کنم 20 خورده سال پیش. باور کنید یه سری از این رنگا که اصلا خوش شدن، چون و من به خاطر اینکه فقط ظاهر قشنگی دارن اینجا گذاشتم، ولی اینو میخوام بهتون بگم که خیلی مثلا دیدم که میگن که خب ما این همه وسیله داشتیم میتونستیم ویدیو بگیریم، یا کی پول داره این همه هزینه بکنه. یعنی من واقعا اینو میپذیرم و درک میکنم که وسایل هنری هزینه زیادی میبره برای تهیه کردنشون، ولی لازم نیست شما این حجم وسیله رو از اول بگیرین، که با محدود شروع بکنین، بعد کم کم اگه به شوق اومدین دیدین دارین پیشرفت میکنین، به مرور زمان مثل من کامل میکنین وسایلتون و دیگه به مرور زمان شما مثل من ابزار زیادی رو میتونین داشته باشین. پس اینم توضیحی که میخواستم راجع به ابزارم بدم. جای دیگه هم که ما فیلم برداریامون رو میکنیم که روی این سپایه عزیزه که خیلی کادرامون رو اینجا برای شما میبندیم، ولی نکته‌ای که هستش و یکم کار رو برای ما سخت میکنه اینه که ما تو هر قسمتی که میریم واقعا باید تمام ستاپ نورمون رو مخصوص اونجا درست بکنیم و تمام این نورا رو میکشیم اینور میکشیم اونور که اون در واقع کادری که برای شما میبندیم یه کادر خوشنور و در واقع خوبی باشه برای شما. تازه من هنوزم که راضی نیستم به خاطر اینکه اینجا اصلا نورای سقفیش زرده منو دیوونه کرده. اینجا یه خونه قدیمی بوده که حالا من اینجوری تبدیلش کردم به آتلیه و این نورا از اون موقع اینجا مونده و میبینین اصلا این زردیش رو مغز و اعصاب منه و من خیلی وسواس پیدا کردم که نورا برای شما خوب باشه وقتی که داریم فیلم برداری رو انجام میدیم، ولی هنوزم یه سری جای این زردی ها میاد تو کار رو اعصاب منو خورد میکنه. بعد اینجام که بساط عیش و نوش که نه، ناهار و خوراکی و استراحت و اینجور چیزامونم اینجاست. و وقتی که دیگه فیلم برداریمون و کارامون تموم شد توی اون اتاق، که اکثرا این پروسه 2 روز زمان میبره، یعنی خیلی وقتا پیش میاد که ما مثلا نقاشی رو شروع میکنیم، آموزش رو شروع میکنیم و بعد بذاریم یه روز کار خوش بشه، فرداش میایم ادامهش رو انجام میدیم. بر همینه که خیلی از دوستان میگن چرا بیشتر ویدیو نمیذاری، چون واقعا نمیشه، خیلی زمان بره.
2 روز که ما تقریبا توی اون اتاقیم. بعد که تموم شد دیگه نجمه با دوربین و ویدیوها میاد توی این اتاق که در واقع اتاق کامپیوتر و تدوین و دیگه رسیدگی به اون ویدیوهایی که ما گرفتیم که توی این سیستم در واقع انجامش میدیم. خیلی از دوستان مثلا از من پرسیدن که تدوین یا همون ادیت رو از کجا یاد گرفتی یا بلد بودی؟ نه، واقعا صفر. من هیچی بلد نبودم موقع که شروع به کار کردم و توی گوشیم با نرم افزار اینشات کار میکردم. مثلا پنجره رو ببندم صدا نیاد. با نرم افزار اینشات کار میکردم. بعد که دیگه دوربین گرفتم و تصمیم گرفتم ویدیوهای حرفه‌ای تر برای یوتیوب بگیرم، دیگه گفتم خب تدوینم هم باید حرفه‌ای باشه دیگه، اینشات نداریم. دیگه رفتم سراغ پریمیر و با یوتیوب شروع کردم قدم به قدم پریمیر رو یاد گرفتن. الانم نمیگم خیلی پرفکت بلدم و مثلا 100% بلدم، ولی در حدی که همین ادیت هایی که شما تو ویدیو میبینین رو انجام میدیم رو یاد گرفتم و خودم شروع کردم ادیت ویدیوها که بعدم نجمه به من پیوست و دیگه با هم شروع کردیم روی ویدیوها کار کردن. توی پریمیر ویدیوها رو میبریم، ادیت میکنیم، با هم فکری میکنیم و سعی میکنیم دیگه واقعا بهترین خروجی که میتونیم رو برای شما اجرا بکنیم. دیگه اینم از بخش ادیتمون. چیز دیگه توی این بخش به ذهنم نمیرسه که بگم. اونم شاید یه نکته این که این تجهیزات هم حتی به مرور گرفته شد. اول یه دیسپلی کوچیک بود، بعد شد بزرگ، بعد شد 2 تا، یه هارد شد 2 تا هارد. اینم مثل بقیه پروسه ها واقعا طی سالها انجام شد. اینم که اتاق ادیتمون بود. اتاق بغلی هم دوباره یه سیستم دیگه همونه که 2 تایی در واقع ادیت رو انجام میدیم. اینجا هم ادیت رو انجام میدیم، هم بعضی وقتا فیلم برداریامون رو توی این اتاق انجام میدیم. اتاق آخرم اتاق در واقع استراحت منه. اتاق استراحت من و الان اتاق لیلی کوچولویی که دیگه اومد تو زندگی من. الان هم بچه داره. آروم بیاین ببینینش. او خدا بیدار شد. سلام کن ببیننده. موهاشم کوتاه کردم کچل شده بچه. الان اتاق ایشونه، اتاق عشق مامانه. آخ قربونت برم. و نکته که میخوام آخر بهتون بگم و در واقع باید اول میگفتم بهتون یادم رفت، این بود که قبل از تمام این ماجراها و تمام این کار کردنا و دوربین و تجهیزات و اینا، مهم ایده اون ویدیوه که من اصلا ایده یک ویدیویی که میخوام تو اون روز اجرا کنم رو از کجا میارم. به چند تا روشه. واقعا اولیش کامنت های خود شما عزیزانه که از من درخواست میکنین که مثلا آموزش چه چیزی رو بذارم و من میرم مثلا براش یه دونه اسکریپت مینویسم که شروعش چی باشه، اصلش چی باشه، پایانش چی باشه و بعد شروع میکنم فیلم برداری کردن و اجراش. این یکیشه. یکی دیگهش که البته توی این 1 سال واقعا خیلی میتونم بگم بیشتر به من کمک کرده، چت جی پی تی عزیزه. واقعا این هوش مصنوعی رو واقعا میدونم که منم اول خیلی کار داشتم، ولی بیارین توی زندگیتون، اصلا رفیق شفیقتون میشه توی زندگی. خیلی از ایده ها و چیزها رو اون به من میگه، یعنی من باهاش نظراتمو میگم، فکرامو میگم، پیشنهادامو میگم، اون پخته ترش میکنه به من میگه و من برای شما در واقع اون ویدیو رو میسازم. و خیلی از ایده ها رو از توی پینترست میگیرم که در واقع بهم کمک میکنه که براتون اجرا بکنم. خیلی از ویدیوها رو هم با نجمه میشینیم در واقع هم فکری میکنیم که چی بگیریم، چی ممکنه برای شما در واقع جالبتر باشه، قشنگتر باشه که دوست داشته باشین در واقع من براتون بگیرم. خیلی ها رو هم اونجوری میگیریم دیگه. ولی یه حسی دارم میخواستم باهاتون تو این زمینه مشورت بکنم. حالا نمیدونم درسته یا نه، میخوام شما به من بگین. حس میکنم که پروسه ویدیوهای کانال، خب من دوست داشتم آموزشی باشه برای دوستانی که واقعا میخوان هنر و نقاشی رو یاد بگیرن، ولی اگر پیشنهادی دارین، ایده‌ای دارین یا نیازی دارین که مثلا مسیر ویدیوهای این کانال به جهت دیگه‌ای بره، مثلا چه میدونم فان‌تر بشه، ولاگی تر بشه،
یا حالا هر چی که شما دوست دارین. من حالا الان ممکن تو ذهنم نباشه. میخواستم ازتون خواهش بکنم که اگه پیشنهادی دارین حتما به من بدین، چون من ممکنه تا ابد هم بتونم به شما آموزش بدم، ولی ممکنه یه جای شما خسته بشین و دوست نداشته باشین یا یه تنوعی بخواین توی ویدیوها باشه که من مثلا نمیدونم. حتما ممنون میشم که توی کامنت ها پیشنهاداتون رو به من بدین که من بیارم دیگه، اعمال بکنم توی ویدیوها و اونجوری بکنم که شما در واقع دوست دارید. دیگه عرضم به حضورتون فکر کنم همین بود توضیحایی که میخواستم بهتون بدم. یعنی در واقع این بود مجموع کارهایی که ما توی این آتلیه در واقع انجام میدیم، از شروع روزمون تا موقعی که در واقع ویدیو ادیت میشه، اکسپورت گرفته میشه که همونطور که گفتم 4 روز پروسش زمان میبره و دکمه زده میشه و آپلود میشه و شما دوستان عزیز تماشا میکنین و حمایت میکنین که خیلی ممنون واقعا از تمام حمایت هاتون تا به این لحظه. و همین، مرسی که پر حرفیای منو گوش دادین و با من همراه بودین. ممنون میشم اگر دوست داشتین حتما ویدیو رو لایک کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.